به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهباف در خدمتتونم. امروز با آموزش یک موتیف مربع قلب بسیار جذاب و زیبا. من این کار رو با کانوا آکریل تاپ و قلاب شماره 3 میل باف زدم که اندازه این کار برای من حدود 14 سانتی متر شده و رنگ بندی هم که سلیقه‌ای هست. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار جذاب و زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید و کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید. برای شروع بافت ابتدا یک گره سر قلاب میزنیم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، میام بست میزنم روی اولین زنجیره‌ای که زدیم و به این صورت یک حلقه اینجا تشکیل میدم و در ادامه 1 2 3 4 زنجیره میزنم و میام درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم و یک زنجیره فاصله 5 مرتبه تکرارش میکنم. پس 1 2 یک زنجیره یادمون نره، 3 4 و 5 یک زنجیره. به این صورت 5 تا پایه بلند بافتم به غیر از این 4 تا زنجیره به فاصله یک زنجیره. 2 بار نخ سر قلاب درون حلقه یک پایه دوبل می بافم و میام به این پایه دوبلمون اینجا یک مارکر میدم و بافت رو ادامه میدم. یک زنجیره برای فاصله داشتیم میزنم، همونجا بافت رو تکرار میکنم. 5 تا پایه بلند به فاصله یک زنجیره. 1 2 3 4 و 5 یک زنجیره. حالا این نخ رو چون با همون همراه بوده اگه یه مقدار بکشیم این حلقه بسته میشه و یک قلب کوچیک اینجا ما تشکیل دادیم. بست میزنیم روی زنجیره سوم از اون 4 تا زنجیره‌ای که برای شروع رجمون داشتیم به این صورت و یک زنجیره اینجا میزنم، نخم رو کاتش میکنم. میشه. برای شروع رج دوم با رنگ بعدی بافت رو شروع میکنیم. ببینید این پایه‌ای هست که من روش بست زدم. الان از فضای کنارش قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم، 2 زنجیره میزنم که این 2 زنجیره به عنوان یک پایه متوسط برای من هست و میام درون همین حلقه 2 پایه بلند میبافم. نخهای اضافه همراه هست. در فضاها بافت میزنیم. پایه رها میشه. در فضای بعدی پایه دوبل میبافم. 1 2 و 3. در این فضا 3 پایه دوبل بافتم و فضای بعدی 2 پایه دوبل میبافم. 1 و 2. فضای بعد 2 پایه بلند. 1 و 2. فضای بعد هم 2 پایه بلند. 1 و 2. فضای بعدی حالا قبل از این پایه دوبلی هست که بهش مارکر دادیم. یک پایه بلند می بافم، 2 بار نخ سر قلاب، همینجا یک پایه دوبل به این صورت. حالا میرسم روی پایه‌ای که دوبل بافته بودیم و بهش مارکر داده بودیم. مارکر رو اینجا در میارم، 2 بار نخ سر قلاب، روی این پایه یک پایه دوبل می بافم به این صورت و الگو رو به قرینه تکرار میکنم به این صورت که تو فضای زنجیره بعدی ابتدا یک پایه دوبل، همونجا یک پایه بلند، فضای بعد
عذر میخوام، 2 پایه بلند میبافم، فضای بعد 2 پایه بلند به این صورت و فضای بعدی 2 پایه دوبل میبافم توی یک فضا و ادامه میدم. فضای بعدی 3 پایه دوبل یک جا میبافم، 1 2 و 3. به این صورت من 3 پایه دوبل اینجا بافتم، یک فضای اینجا و در فضای آخر، فضای زنجیره آخر میام 2 تا پایه بلند میبافم و همونجا یک پایه متوسط و میام روی زنجیره دوم که برای من حکم یک پایه متوسط رو داشت تو ابتدای رج، یک پایه بست، یک زنجیره، نخ رو اینجا کاتش میکنم. به این صورت میشه شکل بافتمون. برای شروع رج سوم با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدیم. ببینید دوستان این پایه‌ای هست که من تمیزکاریش هم نکردم، ما الان اومدیم روش بست زدیم. خب روی همین پایه من قلاب رو وارد میکنم، نخ جدید رو میگیرم و میام اینجا 2 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه متوسط. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم، پایه بعد 2 پایه بلند یک جا میبافم، پایه بعد 2 پایه بلند، پایه بعد هم 2 پایه بلند، یعنی من روی 3 تا پایه هر کدوم 2 پایه بلند بافتم و بافت رو ادامه میدم روی 8 تا پایه هر کدوم یک پایه متوسط، 1 2 3 4 5 6 7 و 8. بعد از 8 تا پایه متوسط حالا پایه بعدیش 3 پایه بلند یک جا می بافم، 1 2 و 3 و تکرار می کنم از پایه بعد 8 تا متوسط، 1 2 3 4 5 6 7 و 8. پایه بعدی یک پایه بلند و روی 3 تا پایه هر کدوم 2 پایه بلند می بافم، 1 و 2. بعدی 2 پایه بلند، بعدی 2 پایه بلند یک جا می بافم، پایه بعد یک پایه بلند و پایه آخر یک پایه متوسط می بافم و میام بست میزنم روی زنجیره دوم از شروع رج که به عنوان یک پایه متوسط و یک زنجیره اینجا میزنم، باز هم نخ رو اینجا کاتش میکنم. خب برای شروع رج چهارم با رنگ شماره 1 از این قسمت پایین بافتمون کار رو شروع میکنیم. ببینید اینجا ما 3 تا پایه بلند داشتیم، 1 2 3. روی پایه بلند دوم 1 2 قلاب رو وارد میکنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم، یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه میزنم و 3 زنجیره. این رو ادامه میدم تا به قسمت بالای بافت برسم، یک پایه رها، بعدی یک کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک کوتاه، 3 زنجیره
این الگو رو ادامه میدم. 9 بار تکرار میکنم. یک پایه کوتاه، 3 زنجیر، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8، یک پایه رها بعدی یک کوتاه، 3 زنجیره. من 9 مرتبه این الگو رو تکرار کردم. خب و حالا در ادامه ببینید این بالای بافتم که رسیدم، حالا این دوتا پایه رو رها میکنم، میام توی فضای بعدی، یعنی قبل از اون زنجیره هایی که برای بستمون هم زده بودیم، میام یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره و در ادامه 2 پایه رها میشه، پایه بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یعنی من 4 تا پایه رها کردم. ببینید 1 2 3 4. خب و این الگو رو ادامه میدم، تکرارش میکنم تا به قسمت پایین برسم. یک پایه رها بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، اون رو ادامه میدم. این صورت بافت رو که کامل کردیم، میایم روی اولین پایه کوتاهی که برای شروع رج بافته بودیم یک بست میزنیم، یک زنجیره و نخ رو اینجا کاتش میکنیم. میشه شکل بافتمون در پایان رج 4. خب برای شروع رج 5 ما قرار هست یک بافت تزئینی رو روی بافتمون بریم، روی قلبی که اینجا بافتیم. خب به این صورت که از پایین بافتمون ببینید این پای کوتاهی که نوک بافت هست در واقع اینجا بافتیم، بافت روی رج 3 انجام میشه. قلاب رو اینجا وارد میکنم و میام یک نخ میگیرم. حالا میام روی پایه رها شده بافت انجام میدم، به این صورت که نخ میگیرم، یک پایه بست میزنم. همون پایه‌ای که پایه کوتاه بافته شده هم به همین صورت. بست ها خیلی کشیده نباشه که کار کشیده شه. یک بست میزنم به این صورت. اون رو ادامه میدم تا به قسمت بالای بافتم برسم. خب به این شکل روی هر پایه یک پایه بست میزنم و اون رو ادامه میدم. دوستان ممنون میشم که ویدیو رو هم لایک کنید. لایک های شما باعث بیشتر دیده شدن کانال میشه، باعث پیشرفت کانال میشه و اینکه دوستای بیشتری میتونن ویدیوها رو ببینن. خب به این صورت اون رو ادامه میدم تا برسم به این جایی که 2 تا پایه رها کرده بودم. خب و در ادامه حالا رسیدم به این 4 تا پایه‌ای که اینجا رها کرده بودم. روی اولین پایش هم یک پایه بست میزنم. پایه بعدی رو میام توی دل خود پایه، یعنی ببینید نه گندمیش هست نه ابتداش، وسط پایه رو میگیرم، یک پایه بست میزنم. پایه بعدی میام توی رج 2 و پایه رو میگیرم، یک پایه بست. پایه بعد این قسمت و پایه بعدی هم که ابتدای بافت رو دوباره میگیرم، بست میزنم و الگو رو به این روش ادامه میدم. ببینید این قسمت بافت به این شکل بست زده میشه، حالت هلال داره و اون رو ادامه میدم تا برسم به ابتدای رجم. این الگو رو کاملش میکنم. به این صورت اون رو ادامه دادم. پایه آخر هم که یک پایه بست زدم، اینجا حالا نخ رو کاتش میکنم، آزاد میکنم نخ رو و میام ابتدای بافت 2 تا بستی رو که زدم گندمیش رو به این صورت کامل میگیرم و از زیر بست آخر گندمی رو به این صورت رد میکنم که اینجا هم یک گندمی داشته باشم و میبرم پشت بافت نخ اضافه رو و در واقع میچرخونم و اون رو تمیزکاریش رو انجام میدم. خب برای شروع رج 6 حالا میخوایم بافتمون رو تبدیلش کنیم به یک در واقع موتیف مربع. من از رنگ سفید استفاده میکنم، شما هر رنگی که دوست دارید. خب
بافت رو شروع میکنیم. ببینید میایم دوباره نوک بافتمون، این پایه کوتاهی هست که من اومدم روش بست زدم و نخ رو قطع کردم. خب از فضای زنجیره کنارش میام نخ رو وصلش میکنم و به این صورت نخ رو در واقع وصل میکنم، 2 زنجیره میزنم و همونجا یک پایه متوسط، یعنی که 2 تا پایه متوسط بافتم و کنارشون یک پایه بلند میبافم. میام توی فضای زنجیره بعدی یک پایه بلند، همونجا 2 تا پایه دوبل میبافم به این صورت و ادامه میدم بافت رو. فضای بعدی میشه فضای گوشه بافتمون، 2 تا پایه دوبل میبافم، 1 و 2، یک زنجیره میزنم همینجا، 2 تا پایه دوبل دیگه میبافم. گوشه اول بافتمون رو شکل دادیم. فضای بعدی ابتدا یک پایه دوبل میبافم و کنارش 3 تا پایه بلند، 1 توی همون فضا، 2 و 3. به این صورت فضای بعدی 4 پایه بلند میبافم، 1 2 3 و 4. فضای بعد تکرار میکنم، 4 پایه بلند، 1 2 3 و 4. فضای بعد میشه گوشه دوم بافتم، پس گوشه رو تکرار میکنم با 2 تا پایه دوبل، یک زنجیره همونجا، 2 تا پایه دوبل دیگه میبافم به این صورت و ادامه میدم. میام توی 4 تا فضا، 1 2 3 4، هر کدوم 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. دسته اول. فضای بعدی تکرار میکنم، 3 پایه بلند و فضای بعدی 3 پایه بلند، 2 و 3. دسته سوم و فضای بعد هم 3 پایه بلند میبافم که میشه دسته چهارم، یعنی توی 4 تا دسته هر کدوم 3 تا پایه بلند بافم. میام توی فضای بعدی گوشه سوم رو شکل میدم با 2 تا پایه دوبل، یک زنجیره همونجا، 2 پایه دوبل دیگه میبافم به این صورت. خب و ادامه میدم. فضای بعدی 4 پایه بلند، 1 2 3 4 و فضای بعد 4 پایه بلند، 1 2 3 4 به این صورت و میام فضای بعدی ابتدا 3 پایه بلند میبافم و همونجا کنارش یک پایه دوبل میبافم و فضای بعدی میشه گوشه چهارم بافتم. بافت گوشه میرم با 2 تا پایه دوبل، یک زنجیره همونجا، 2 پایه دوبل دیگه میبافم به این صورت و در ادامه فضای بعدی ابتدا 2 پایه دوبل و کنارشون یک پایه بلند و در فضای آخر ابتدا یک پایه بلند و همونجا 2 پایه متوسط رو میبافم و بست میزنم روی زنجیره دوم شروع رج به این صورت و
این رج رو به پایان رسوندم. ببینید رج هفتم همینجا 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، روی پایه بعد یک پایه بلند. در واقع این رج ما روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند می بافیم تا به گوشه بافتمون برسیم. به این صورت به گوشه کار که رسیدم در فضای تک زنجیره‌ای 2 پایه بلند می بافم و 2 زنجیره همونجا 2 پایه بلند رو تکرار می کنم و ادامه میدم بافت رو از روی اولین پایه روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند می بافم و این الگو رو دور تا دور تکرارش می کنم. خب من رج رو به انتها رسوندم و قطع کردم نخم رو. برای شروع رج هشتم که در واقع حاشیه بافتمون رو داریم شکل میدیم با یکی از رنگ ها، برای من رنگ شماره 3 هست. بافت رو میام شروع میکنم از قسمت گوشه بافتمون، نخ رو وصلش میکنم، 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 1 زنجیره برای فاصله. در برگشت ادامه اون رو کامل میکنم و در ادامه میام یک پایه رو رها میکنم، روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم، 1 زنجیره فاصله، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره. الگو رو تکرار میکنم، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره. خب ادامه میدم اون رو تا به گوشه بافتم برسم. 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه رها و کاملش میکنم. به این صورت ببینید من توی یک رج پایه بلند ها رو بافتم، آخر رج 2 تا پایه برام باقی میمونه، اشکالی نداره. این 2 تا رو رها میکنم، میام در فضای زنجیره گوشه یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم همونجا، 1 پایه بلند میبافم و این الگو رو تکرار میکنم روی هر کدوم از پایه ها. 1 زنجیره میزنم، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. به آخر رج که رسیدیم در فضای زنجیره آخر رج 1 پایه بلند، 3 زنجیره و بست میزنیم روی زنجیره سوم از اون 4 تا زنجیره که برای شروع رج داشتیم و نخ رو اینجا کاتش میکنیم و به این صورت این رج رو هم به پایان میرسونیم. میشه شکل بافتمون. برای شروع رج بعدی که برای من رج پایانی بافت میشه، حالا شما اگه دوست داشته باشید میتونید حاشیه بافت و چند رج ادامه بدید و کارتون رو بزرگتر کنید. 1 زنجیره میزنم و همینجا 1 پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره برای فاصله، توی همین فضا 1 پایه کوتاه میشه گوشه بافتم، 1 کوتاه، 3 زنجیره، 1 کوتاه که تکرار میکنم. از روی اولین پایه بلند 1 پایه کوتاه، در فضای زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه و تکرارش میکنم. روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه کوتاه میبافم، در فضای تک زنجیره‌ای هم 1 پایه کوتاه و به این صورت دور تا دور کارم این الگو رو تکرارش میکنم. به فضای زنجیره گوشه هم که رسیدیم همونطور که گفتم 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، 1 پایه کوتاه رو تکرار میکنیم و بافت رو به پایان میره. خب دوستان این هم از پایان آموزش موتیف زیبای قلب. یک کار فوق العاده جذاب و زیبایی بود. امیدوارم که ببافید و از بافت این کار زیبا لذت ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه روز دیگه. خدا نگهدارتون.